از قیام دیماه به این طرف نوک کوه آتش تغییر و سرنگونی در ایران نمایان شده و دکل کشتی پیروزی انقلاب دموکراتیک و عاری از شیخ و شاه در چشم انداز است. مردم ایران با قیام‌ها و کانون‌های شورشی اهرام سرنگونی را به دست گرفتند. این واقعیت‌ها را چگونه و در کجا می‌توان دید؟ اول اینکه در پرتو آفتاب مقاومت شعبده راه حل از درون فاشیسم دینی سوخته و باطل شده. مردم و جوانان شورشگر پایان کار هر دو جناح رژیم را اعلام کردند. جوانان بیباک و دلیر راه نبرد و تهاجم حداکثر و راه مقاومت به هر قیمت را در پیش گرفته‌اند و به پیش می‌روند. دومین نشانه دوران سرنگونی این است که مردم ایران 6 ماه است بر پایه قیام و یک جنبش اعتراضی را در زیر سرکوب حداکثر ممکن کردند. اون هم با وجود پیکرهای خودکشی شده در زندانهای آخوندها، با وجود دستگیری‌ها و همچنین اعدام‌های مرعوب کننده روزانه. در این شرایط بود که کارگران نیشکر هفت تپه خیزش خودشون رو از سر گرفتند. بعد کارگران فولاد اهواز، بعد کشاورزان اصفهان قیام کردند و نمازگزاران به امام جمعه خامنه‌ای پشت کردند و خروشیدند که پشت به دشمن، رو به میهن. استان اصفهان هنوز ملتهب بود که هموطنان عرب ما در خوزستان مخصوصاً در اهواز قیام کردند. بعد کردستان به پا خاست و اعتصاب طولانی مردم بانه همه را به تحسین واداشت و بعد از اون در نقش مسیر سرنگونی نمونه و شاخص جدیدی ظهور کرد. آری، نمونه و شاخص جدیدی ظهور کرد. کازرون، شهر قیام و آتش و خون، با زنان شجاعی که همراه با برادرانشان با سنگ نیروهای تا دندان مسلح دشمن رو با همان الگوی اشرف پس زدند. از اینجا قیام شتاب گرفت. اعتصاب رانندگان و کامیونداران زحمتکش در 285 شهر در 31 استان، اون هم به مدت 12 روز، ارکان رژیم را به لرزه درآورد. هر روز معلمان، بازنشستگان، غارت شده ها و کارگران صدها واحد تولیدی برخاستند. از هفته پیش بازار تهران جرقه زد و قیام در تهران و شهرهای دیگر شعله‌ور شد. بله، ایران دوباره برخاسته با همه فرزندانش و با همه ملیت‌ها و اقوامش. راستی مقصد کجاست؟ مقصد ایران آزاد است، با برچیدن استبداد و غارتگری تا تسخیر بیت خامنه‌ای. و اما سومین دلیل
در مورد سرنگونی محتوم فاشیسم دینی این است که تنش‌ها و تضادهای اقتصادی و اجتماعی، به ویژه بیکاری، گرانی و فقر و نابرابری، به نقطه‌ای رسیده که بازگشت ناپذیر است. موقعیت انفجاری رو همه احساس می‌کنند. وانگهی آخوندها نه راه حلی دارند، نه می‌توانند و نه می‌خواهند مشکلی را حل کنند. ولایت فقیه فاقد هر گونه مشروعیتی است. موقعیت خامنه‌ای کیفاً تنزل کرده. تمام رژیم در تنگنای بیپولی است. سپاه پاسداران و بسیج ضد مردمی دچار ریزش است. نمایش اصلاح طلبی برای حفظ رژیم هم دیگر تماشاچی ندارد و سراپای حکومت در گرداب جنگ درونی است. حالا این مدافعان رژیمند که به وجود دو دولت متخاصم در رأس نظام اقرار می کنند. یکی از اونها آشکارا گفته است به نقطه عطف حذف یکی از دو دولت نزدیک می شویم. یا دولت پنهان ارکان حکومت را به طور کامل در دست می گیرد یا مجبور به عقب نشینی از قلمروهای مختلف می شود. بله، این است واقعیت رژیم از زبان خودشان. و اما چهارمین نشانه روند سرنگونی این رژیم این است که در سطح بین المللی آخوندها مهمترین پشتوانه سیاست مماشات رو که در آمریکا بود از دست داده اند. سپر بین المللی حافظ رژیم فرو ریخته. برجامشون رو عملاً از دست دادند. بهمن تحریم ها پی در پی بر سر اونها فرود میاد و توان جنگ افروزی و ماجراجویی منطقی اونها فروکش میکنه. تحریم تسلیحاتی و نفتی که مقاومت ایران از 4 دهه پیش خواهان اون بوده، حالا تا اندازه‌ای به جریان افتاده و دیگر روزگار برچسب زدن، بمباران و سرکوب اپوزیسیون، اون هم به درخواست این رژیم و برای این رژیم، دیگر به سر آمده است. پنجمین و مهمترین نشانه دوران سرنگونی این است که آنچه آخوندها از اون می‌ترسیدند به دست آمده و اون پیوند میان خشم محرومان و ستمزده ها با مقاومت سازمان یافته است. این رو همه سران رژیم و مهره‌های ریز و درشت اون بارها خاطر نشان کردند و این اقرار اونها به پایان کار این رژیم است. بله، سرنگونی در راه است.